درس اول. گفتگو. نگاه کنید. گوش کنید. تکرار کنید. سلام. سلام. آشنایی با حروف. نگاه کنید. گوش کنید. تکرار کنید. الف، ب، پ، ت، س، جیم، چ، ه، خ، دال، زال، ر، ز، ژ، سین، شین، صاد، زاد، تا، زا، عین، غین، ف، قاف، کاف، گاف، لام، میم، نون، واو، ه. ی. آواهای کوتاه. نگاه کنید. گوش کنید. تکرار کنید. ا، ای، او، ب، ب، بو، پ، پ، پو، ت، ت، تو، س، س، سو، ج، ج، جو، چ، چه، چو، ح، ه، هو، خ، خ، خو، د، د، دو، ز، ز، زو. تکرار کنید. ر، ر، رو، ز، ز، زو، ژ، ژ، ژو، س، س، سو، ش، ش، شو، س، س، سو، ز، ز، زو، ت، ت، تو، ز، ز، زو، ا، ای، او، ق، ق، قو، ف، ف، فو، ق، ق، قو، ک، که، کو، گ، گ، گو، ل، ل، لو، م، م، مو، نه، نه، نو، و، و، وو، ه، ه، هو، ی، ی، یو.